در پی حمله‌های اسرائیل به غزه بیش از 11,000 نفر کشته شده است که بیشتری آنها زنان و کودکان هستند. با آمار سازمان جهانی تندرستی هر 10 دقیقه در غزه یک کودک کشته می شود. در همین حال بنا به خبرها جنگ ارتش اسرائیل با حماس در نزدیکی بیمارخانه الشفا، یکی از بزرگترین بیمارخانه‌های غزه جریان دارد. سازمان‌های بین المللی از آن می‌ترسند که اسرائیل به این بیمارستان هم مثل که به دیگر بیمارستان‌ها کرده بود حمله می‌کند. 11 نوامبر 57 کشور اسلامی در ریاض سعودی به ختم جنگ دعوت کردند. عربستان سعودی شورای امنیت سازمان ملل را به آن عیبدار کرد که عهده‌داری‌های خود را اجرا نمی‌کند و اسرائیل را به ختم جنگ وادار نمی‌سازد. رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه ضمن سخنرانی در این نشست غرب را به آن متهم کرد که با تل اویو همچون کودک ارکه مناسبت می‌کند. او گفت اسرائیل باید به فلسطینی‌ها جبران پردازد.